جلیل چقدر تو رو دوست داره مگه نه؟ اما تو اینقدر چش سفیدی که داری میبینی دخترش توی جا میفته. من هیچ تقصیری ندارم. بعد از اما اگه کسی قطعاً تو رو دوست داشته باشه اون جلیله. اون بین تو و سمین هیچ فرقی نذاشته. میدونم. میدونی اما با وجود این بازم میذاری دخترش به دست اون خائن نابود بشه و کاری هم نمی کنی. سمین هیچیش نمیشه. چطوری مانع خورم میشی؟ بگو. این سمینو که میبینی به خاطر تو مثل گوسفند قربونی میشه. یادت باشه